سلام بچه‌ها، من مصطفی شالچی هستم و امروز قراره 10 تا جمله ضروری در بانک رو با هم یاد بگیریم. بریم سراغ جمله اولمون. Je vais retirer de l'argent au distributeur. Je vais retirer. بچه‌ها این فعل فوتور پروشه، یعنی آینده نزدیک. میدونیم که تو آینده نزدیک وقتی قصد انجام یک کاری رو داریم از آینده نزدیک استفاده میکنیم. همونطور که ما میتونیم je voudrais رو استفاده کنیم، از فوتور پروش هم میتونیم استفاده کنیم. میدونید که فعل اله رو باید صرف بکنیم به اضافه مصدر. یعنی من اگه بخوام retirer رو صرف کنم چجوری میشه؟ Je vais retirer, tu vas retirer, il va retirer, elle va retirer, nous allons retirer, vous allez retirer, ils vont retirer, elles vont retirer. retirer خودش یعنی چی؟ یعنی گرفتن. پس یعنی من قصد دارم یا میرم پول بگیرم. retirer de l'argent. بچه ما معمولا argent رو با de l'argent استفاده میکنیم، یعنی یه مقداری پول، مگر اینکه ما بخوایم خیلی به صورت ژنرال صحبت کنیم، مثلا بگیم l'argent ne fait pas le bonheur، یا مثلا اون پول رو به من بده، یا پول خوشبختی نمیاره. پس je vais retirer de l'argent au distributeur. distributeur یعنی چی؟ یعنی ATM. یا اینکه اگه بخوایم کلش رو بگیم میشه که distributeur automatique de billets. پس je vais retirer de l'argent au distributeur. یعنی من میرم پول بگیرم از ATM. Quelles sont les formalités pour ouvrir un compte? Quelles sont les formalités pour ouvrir un compte? Quelles sont کدام هستن؟ بچه کل یک کلمه پرسشیه که حالا ما بهش میگیم صفت پرسشی. چرا صفت پرسشیه؟ چون که برای یه اسمی میاد و با اون اسم همیشه مطابقت میکنه. کل ما اینجا مؤنثه، جمعه. چرا؟ چون که فرمالیته مؤنث جمعه. کل سون ل فرمالیته. فرمالیته میشه تشریفات یا کارهایی که لازم انجام بدیم. پور برای اووریر ان کونت، برای باز کردن یه حساب. یه چیزی که ما خیلی دربارش اشتباه میکنیم، کنت. تلفظ ما اشتباه میکنیم چون که یه پ داره اونجا، بعضی وقتا میگیم کنت که این اشتباه. بچه اون پ هیچ وقت تلفظ نمیشه، کنت تلفظ درستش. پس میگی کارهای لازم برای باز کردن یک حساب چیه؟ شما میرید توی بانک، نمیدونید، شما تازه رفتید فرانسه، نمیدونید چجوری باید حساب باز کنید. پس میگم quelles sont les formalités pour ouvrir un compte. بریم سراغ جمله سوممون. Je voudrais retirer 1000 euros sur mon compte courant. Je voudrais retirer 1000 euros sur mon compte courant. Je voudrais قبلا درباره‌اش صحبت کردیم. درخواست مؤدبانه است به خاطر که RAIS داره و صرف فعلش هم اگه ما بخوایم انجام بدیم توی کندیشنل پرزانه چی میشه؟ Je voudrais, tu voudrais, il voudrait, elle voudrait, nous voudrions, vous voudriez, il voudrait, elle voudrait. همیشه برای درخواست ها je voudrais میتونه به ما کمک کنه و گفتیم که فعلای بعدی، فعل دوم فعلیه که صرف نمیشه. retirer چی بود دوباره؟ یعنی پول گرفتن، یعنی گرفتن. میخوام بگیرم 1000 euro، 1000 یورو. بچه ها ما یه مشکل دیگه هم داریم. بچه ها وقتی میخوان بگن 1000 یا بعضی وقتا ما تو فارسی میگیم 1000 میگن 1000. برای 100 هم بعضی وقتا میگن 100 که درست نیست. بچه ها ما 1 رو برای 100 و 1000 استفاده نمی کنیم. میگیم 100 euro، 100 یورو. میگیم 1000 euro، 1000 یورو. درسته؟ پس هیچ وقت نگید 1000 euro. 1000 euro sur mon compte courant. sur یعنی از مثلا اینجا در حساب جاری. mon compte courant همون حسابی که دست چک داریم. پس من میخوام بگیرم 1000 یورو از حساب جاریم. Je voudrais retirer 1000 euros sur mon compte courant. بریم سراغ شماره
4 je voudrais. دوباره ببینید من چقدر دارم تکرار میکنم. je voudrais یعنی ما هر جا میخوایم بریم je voudrais به کمک من میاد. je voudrais faire un virement. virement بچه یعنی واریز. من میخوام انجام بدم یک واریز. je voudrais faire un virement à l'étranger. à l'étranger یعنی به خارج کشور. خب پس je voudrais faire un virement à l'étranger. faire un virement یعنی واریز کردم. من میخوام یه واریز انجام بدم به خارج کشور. شماره 5 میگه دوباره je voudrais ouvrir un compte d'épargne. d'épargne. je voudrais ouvrir un compte d'épargne. یه دونه ما کنت قبلی خوندیم. حساب جاری چی میشد؟ un compte courant. حالا من دارم un compte d'épargne یعنی حساب پسنداز. épargne یعنی یه گوشه میذاری، حسابی که ازش استفاده نمی کنی. پس ما تا حالا اینجا 2 تا حساب داریم. un compte courant حساب جاری و un compte d'épargne یعنی حساب پسنداز. من میخوام باز بکنم چی؟ یه حساب پسنداز. جمله 6 ما quel est votre numéro de compte. quel est votre numéro de compte. بچه دوباره من از کل صحبت کردم. کل صفت پرسشیه. هر صفت برای یه دونه اسم میاد. من اینجا دارم میگم کل، اینجا دارم میگم نومرو. نومرو مذکره، مفرده. کل مذکره، مفرده. ما انواع مختلف کل داریم. اینجا نگاه کنید. ولی تلفظش همشون کله. یعنی میگم کل، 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 کل. هیچ کدومش کله نیست بچه. همه تلفظها کل ولی توی دیکته با هم متفاوت نوشته میشن. کل votre numéro de compte. نومرو بچه میشه چی؟ شماره. نومرو دو کنت شماره حساب. یه توضیحی که اینجا من بدم اینه که ما نمیگیم نومرو دو کنت. چرا ما اینجا اختیل استفاده نمی کنیم؟ به خاطر اینکه کنت حساب یک ماهیت مستقل نداره. یعنی درباره فلان حساب صحبت نمی کنیم. ما داریم نومرو رو تعریفش میکنیم. میگیم چه مدل نومرویی. من بعضی وقتا میگم نومرو دو تلفن. شماره نومرو. چه نوع شماره‌ای؟ شماره تلفن. اینجا تلفن ماهیت مستقل نداره. ما درباره یه تلفن خاصی بچه‌ها صحبت نمی‌کنیم. ما کلاً داریم یه کاتگوری تعریف می‌کنیم. میگم نومرو دو کنت شماره. چه نوع شماره‌ای؟ شماره حساب. پس این یادتون باشه وقتی ما داریم یه اسمی رو تعریفش می‌کنیم داریم توی یه دونه دسته‌بندی می‌ذاریم. هیچ وقت دیگه اختیل استفاده نمی‌کنیم. دولا ده نمیاره. شماره بعدی که میخوایم بخونیم C'est pour déposer de l'argent sur mon compte courant. C'est pour déposer de l'argent. بچه déposer میشه متضاد چی؟ retirer. retirer یعنی پول گرفتن. déposer یعنی پول گذاشتن، یعنی پول مثلا تو حساب گذاشتن. برای چیزای دیگه هم استفاده میکنم. وقتی مثلا شما میخوایی یه درخواستی رو بدید میگن déposer une demande. C'est pour déposer de l'argent sur در حالا یا از mon compte courant. C'est pour میگم مثلا برای پول گذاشتن تو حساب مزاحمتون شدم. میگم c'est pour déposer de l'argent sur mon compte courant. شما رفتید بانک میخواید پول بذارید تو حسابتون. جمله‌ای که به طرف میخواید بگید باید این باشه. C'est pour déposer de l'argent sur mon compte courant. J'ai perdu ma carte de crédit. Je voudrais faire opposition. J'ai perdu. J'ai perdu. همیشه ما وقتی که یه اگزیلیر داریم یاد پس کمپوزه میفتیم. البته اگزیلیرش اگه پرزان باشه. ژ اگزیلیر منه، فعل کمکی منه. تو زبان فرانسه 2 تا اگزیلیر داریم، یکی اتر یکی avoir. ژ پردو.
پس کمپوزه 2 تا قسمت داره بچه ها. یکی اگزیلیرشه که اتریابا، یکی پارتیسیپ پس است. اگر پس کمپوزه رو ندیدید من یه ویدیو دارم درباره پس کمپوزه که لینکشو میذارم این بالا، برید ببینید، خیلی میتونه بهتون کمک کنه. ژ پردو میشه پارتیسیپ پسه فعل پردر. خیلی از فعلا رو ما مشکل داریم با پارتیسیپ پسش، یادمون میره. باید اینقدر تکرار بکنید تا یادمون بمونه. من اگه بخوام صرف کنم چجوری میشه؟ J'ai perdu, tu as perdu, il a perdu, elle a perdu, nous avons perdu, vous avez perdu, ils ont perdu, elles ont perdu. خب پس میشه j'ai perdu ma carte de crédit، یعنی کارت اعتباریمو گم کردم. بچه ها همون صحبتی که باتون کردم نمیگم ma carte du crédit. چرا؟ چون که کردی داره نوع کارت رو برای من تعریف میکنه. carte de crédit چه نوع کارتی؟ کارت اعتباری. پس بخاطر همین ما اختی نداریم. j'ai perdu ma carte de crédit. وقتی کارت اعتبارتون گم میشه چیکار باید بکنید؟ بزنید تو سرتون؟ نه، باید برید بانک حسابتون رو ببندید. حالا یا با تلفنی حسابتون ببندید. من میخوام حسابمو ببندم، میشه faire opposition. بریم سراغ جمله بعدی. il m'a fait un chèque sans provision. il m'a fait پس کمپوزه. جمع چی داریم؟ اگزیلیر داریم. اگزیلیرمون avoir a fait. خب حالا یه دونه کمپلمان دوبژم گذاشته، یعنی برای من این کارو کرده. فعلمون فعل انجام دادنه، ولی بچه ها میدونید فعل 1000 تا باش میتونید معنی درست بکنید. il m'a fait un chèque sans provision، یعنی برای من یه چک کشیده یا به من یه چکی داده sans provision، یعنی که این چک موجودی نداره. بذارید من ببینم فعل فعل میتونم صرف کنم تو پس کمپوزه. اگزیلیرش که avoir، پس میشه بله j'ai fait, tu as fait, il a fait, elle a fait, nous avons fait, vous avez fait, ils ont fait, elles ont fait. و بریم سراغ سوال آخرمون. 10. Adressez-vous au guichet 6. Adressez-vous. بچه s'adresser فعل پرونومیناله، یعنی مراجعه کردن. s'adresser à پرپوزیشنش رو یاد بگیرید. s'adresser à یعنی مراجعه کردن به چیزی یا کسی رو مورد خطاب قرار دادن. 3 تا ما صیغه داریم دیگه برای امری: تو، ما و شما. این 3 تا رو باش میتونیم امری بسازیم. اگر برای تو باشه میشه adresse toi. اگر برای ما باشه میشه adressons-nous، یعنی مراجعه بکنیم. adresse vous یعنی مراجعه بکنیم. خب خیلی ممنون. این جمله ها هم تموم شد. بهترین کار اینه که بچه ها تکرار کنید. الان تموم شد، دوباره بذارید از اول نگاه کنید. پس یادتون نره که باید کانال رو سابسکرایب کنید، اون زنگ بغلش رو بزنید که به گوش باشید اگر ویدیو جدید اومد از دستش ندید، و اگه خوشتون اومد لایک میکنید، و اگر سوالی داشتید، اگر یه جمله دیگه خواستید که این تو نبود توی کامنت ها بنویسید. من سعی میکنم خیلی خیلی زود به شما جواب بدم. خیلی ممنون که این ویدیو رو دنبال کردید. تا یک اپیزود دیگه هم دیگه رو ببینید. مرسی.